اولین مدعیان اختراع خودروهای آبسوز از سرزمین ایران برنخواستند. استانلی مایر در دهه 90 میلادی کلی ذهن آمریکایی‌ها را درگیر اختراعش کرد. کم نبودند خبرنگاران آمریکایی که از فرط ذوق‌زدگی صحبت از همکاری استانلی مایر با ناسا و پروژه نظامی جنگ ستارگان کنند. کار به آنجاها نکشید. استانلی مایر با شکایت دو سرمایه گذار محاکمه و محکوم به پرداخت جریمه شد. این خودروی آبسوزه برای اولین بار در جهان انجام شده. با استانلی مایر ایران آشنا شوید. علاءالدین جاسمی زرگانی هم مثل همتای آمریکاییش نه تحصیلاتی در فیزیک و شیمی دارد و نه در مکانیک. اما برخلاف استانلی مایر میگوید در سن 21 سالگی اختراع دیگری در انگلستان داشت. اما طرحش رو ربودند و حالا پنل‌های سه‌بعدی ساختمانی به نام فرد دیگری ثبت شده. وقود البنزین علاءالدین جاسمی زرگانی به عربی هم تسلط دارند. و از این رو توجه رسانه‌های عراق را هم جلب کرد. از امام جمعه احواز و نماینده آیت الله خامنه‌ای در خوزستان گرفته تا استاندار البرز نقش مهمی در تبلیغ اختراع علاءالدین جاسمی زرگانی ایفا کردند. اولین بار هست که در دنیا یک خودروی اون هم بدون اینکه تغییرات جدی و اساسی در موتور انجام بشود به وسیله سوختش در واقع آب هست، آب معمولی هست که استفاده میکنه. شاید بعد کار به یک بحران ملی بر سر سهمیه بندی بنزین میکشید که طرح نصب یک دستگاه 4.5 میلیون تومانی بر روی خودروها برای آبسوز کردنشان کلید یک انقلاب جدید صنعتی در دنیا فرض شود. توسط بعضی‌ها که شاید نمی‌دانستند علاءالدین زرگانی گفته بود ارتش آمریکا ده‌ها سال است ناوگانش را با آب راه می‌اندازد، ولی داستان را مخفی نگه داشته. بالاخره سازمان استاندارد ایران امروز گفت ما مجوزی برای خودروهای آبسوز صادر نکردیم، اما وارد یک بحث علمی نشد که آیا آب مایه حیات تانک‌ها و نفربرهای آمریکایی یا سمندها و پرایدهای ایرانی هست یا نه. فعلا این تنها شهرت یک اختراع بزرگ است که به کام علاءالدین زرگانی رفته. یک آب هم روش. سیاوش اردلان، بی بی سی.